یک شاخ گل، برنامه شماره 413. این برنامه با همکاری عبادی، پروین، سیاوش، فریدون حافظی، منصور سارمی، حسن ناهید و جهانگیر ملک تنظیم گردیده. آهنگ در دستگاه چهارگاه از حبیب الله صالحی، ترانه از سیمین بهبهانی. اشعار متن برنامه از صهبای قمی، سیدی تهرانی، محمد رفیع، سالک قهفرخی. غزل آواز از سعدی، گوینده آذر پژوهش. حاشا که به کس شکایتی از تو کنم، یا شکوه بی نهایتی از تو کنم. با هیچ کس آشناییم غیر تو نیست، هم پیش تو گر حکایتی از تو کنم. جوانی و دولت به کاری نیاید، از این به اگر روزگاری نیاید. در این فصل گل هرچه داری به می ده، مبادا که دیگر بهاری نیاید.
به روز ازل بسته‌ام عهد و پیمان که من تا ابد در وفای تو باشم. به روز ازل بسته‌ام عهد و پیمان که من تا ابد در وفای تو باشم. اگر باده نوشم به روی تو نوشم، اگر زنده باشم برای تو باشم. چنان در غیر مهرت پای بندم که گویی آهوی سر در کمندم
بی درمان بگریم، گهی بر حال بی سامان بخندم، گهی بر حال بی سامان بخندم. نه مجنونم که دل بردارم از دوست، نه مجنونم که دل بردارم از دوست، مده گر عاقلی ای خواجه پندم، که جانها در غمت فرسود و تنها، نه تنها من اسیر و مستمندم،
اگر در رنج سعدی راحت توست، من این بیداد بر خود میپسندم. من این بیداد بر خود میپسندم. ستیز کار خاری تا کی، از دشمن و دوست شرمساری تا کی. آتش به رواق نه فلک باید زد، ای شعله آه پرده‌داری تا کی. لب می نوشد
این بود شاخ گل شماره 413.